برای رمپ بعدی ابتدا میریم بالای رمپ و شبکه پایین که بعدا میشه شبکه بالای رمپ رو اجرا میکنیم. چون همونطوری که گفتم قرار میلیگردها به صورت ضربه‌دری بسته بشن، پس شبکه پایین پایگرد بالا میشه در واقع همون شبکه بالای رمپ دوم. همونطور هم که میبینید این میلیگردها یک سر خم هستن، یعنی اون قسمت بالا خمش میره داخل تیر قرار میگیره. همونجوری هم که توی نقش دیدیم میلیگردهای انتظار یا میلیگردهایی که دیگه نهایتا بدون انتظار اجرا میشه مثل یک سر خم هست و اون خمش میره توی تیر قرار میگیره. حالا میریم شبکه بالای پاگر رو اجرا میکنیم که بعدا میشه شبکه پایین رمپ برگشت ما. حالا شبکه بالای پاگرد با جالب خم میشه که شبکه پایین رمپ ما رو تشکیل بده.
حالا میریم قسمت پایین رم و اینجا هم دوباره توسط 4F میلیگرد خم میشه و روی شبکه پایین پایه نیم طبقه متصل میشه. بعد از اینکه میلیگردهای شبکه پایین خم شد، باید اون خاموت ابتدا، وسط و انتهای رمپ رو اجرا کنیم و اسپیسرها هم زیرش قرار بدیم تا این فاصله کاور بتون حفظ بشه. روی خود خاموت هم هر 20 سانت علامت گذاری میکنیم که فاصله شبکه میلیگردی دقیقا همون 20 سانتی متر از همدیگه بشه.